سلام به بینندگان عزیز تلویزیون راه کارگر، من نصرالله قاضی هستم و برنامه امروز تلویزیون رو به شما تقدیم میکنم. در برنامه امروز از خانم سور اسرافیل، از فعالین حقوق زنان در افغانستان، خواهش کردم که در این برنامه به من ملحق بشن و بتونن در مورد شرایطی که امروز در افغانستان وجود داره با شما صحبت بکنن. سور، من ضمن سلام مجدد به شما میخواستم اولین سوالی رو که از شما بکنم اینه که از اوضاع جدید افغانستان، به خصوص اعلام دولت افغانستان که دیروز روز سه‌شنبه اعلام شد به عنوان دولت موقت، شما چی میدونید و چه نگرانی هایی دارید، احتمالاً اگر نگران هستید، و مردم افغانستان چه فکر میکنن؟ با سلام به شما و بینندگان عزیزی که از این دریچه ما را میبینن، در پاسخ به سوال شما، کابینه که دیروز از طرف طالبان اعلان شد، من نمیخوایم عمدن از لفظ امارت اسلامی به کار ببرم چون این هم خودش نوعی مشروعیت دادن هست. طالبان وقتی کابینه خودشان را اعلان کردند، دو مشخصه بسیار بارزی بود، یکی حذف زنان بود از سمت وزارت و همچنان حذف وزارت زنان، و یکی دیگر این که تماما از یک اقوام هستند، از یک مذهب هستند، و این خودش نگرانی های شدیدی نه تنها برای اقلیت های قومی بلکه برای طبقه زنان هم به وجود آوردن. مثلا ما اگر ببینیم، ما هیچ نام زنی نداریم در هیئت بلند رتبه که از طرف طالبان اعلان شده در نقش های کلیدی دولت سازی، و حتی در نقش های پایین تر. و از یک طرف هم میبینیم که خب ما از اقوام دیگر هیچ جایگاهی نداریم، با وجودی که حتی کسانی که از طالبان حمایت میکردن مثل روسیه، یکی از پیشرتاشان همین بود که باید همه شمول و فراگیر باشه. ولی خب حتی ما میبینیم که در خود قوم پشتون هم فقط از چند قبیله خاص هست و حتی مثلا دیگر پشتون ها هم جایی ندارن، یعنی تا این حد تک قومی، تک بعدی هست. و افرادی که در لیست کابینه طالبان قرار دارن، همگیشان کسانی هستند که سابقه زندان شدن ندارن، کسایی هستند که در لیست تروریست ها در جهان بودند و امروز اونها آمدن در افغانستان حکومت کنند. افغانستان هم کشوری نیست که آرام باشد، و حداقل اینا ما میبینیم در دوره های متفاوت، چه از شوروی سابق که حکومت داشت، بنای مردم افغانستان با تمام رفاه نسبی که آن زمان وجود داشت آرام نبودند و بنای نقش ها و فعالیت های سیاسی خودشان انجام دادند. حالا خوب یا بد، جای نقد های خودشان نداره در هر دوره یا هر مقطع زمانی، ولی با این وجود ما با لیست جدیدی که طالبان اعلان کردن متوجه میشیم که طالبان هم دیر باقی نخواهد ماند، چرا که اعتراضات مردمی از همان دیروز شروع شد و حتی قبل از اینکه جبهه مقاومت فراخوانی داده باشه، این زنان بودند که اولین گام های اعتراض برداشتن در افغانستان. خیلی ممنونم ازتون. شما همونطوری که گفتید، پشتون ها اجازه ندادن که هیچ قوم یا ملت دیگری در افغانستان در حکومت شریک باشه. در مورد دره پنشیر و احمد مسعود شما چه فکر میکنید؟ آیا مخالفین حکومت امروز طالبان ممکنه به اردوگاه احمد مسعود بپیوندن؟ امیدوار هستم که چنین اتفاقی رخ دهد، چون تا به حال در این یکی دو هفته که دره پنشیر درگیر جنگ بود، ما واکنش های محدود دیدیم از طرف رهبران سنتی اقوام.
و همچنین حتی از طرف روشنفکران، و فقط خبر داریم که از اقوام مختلف جوانان هستند که پیوستند از قوم ازبک، قوم هزاره، از سایر ولایت ها به دره پنجشیر رفتن. این آخرین اخباری بود که من از دوستان که در داخل پنجشیر بود داشتم. اما ما با واکنش خاصی از طرف رهبران سنتی و قومی دیگر اقوام و نوعی صورت نگرفت یا رخ نداد. ما انتظاری را داشتیم که خب حداقل کسانی مثل محقق که وعده کرده بودن به پیوندن به جبهه مقاومت، مثل عطا نور و یا مثل آقای دوستم، اینها با جبهه مقاومت یکی شوند در پنجشیر. ما که تا به حال چنین اخبار واضح و شفافی را نداشتیم که اینها پیوسته باشند، اما با این وجود پنجشیر برای فعلا چشم امید همه مردم افغانستان است. با مقاومت مردم پنجشیر همه مردم افغانستان میتونن روحیه بگیرن دوباره، هرچند آنچه که موقعیت پنجشیر خاص میکنه موقعیت جغرافیایی خاص پنجشیر هست، و امیدوار هستم که با کمک این ویژگی خاص جغرافیایی که دره پنجشیر داره، مردم پنجشیر بتوانند طالبان را برانند اگر داخل پنجشیر هستند یا در نزدیکی پنجشیر هستند، و اگر ما پیروزی های موقتی را میبینیم اونها را از دره پنجشیر بیرون کنند. بسیار خوب. در مورد وضعیت دانشجویان و روشنفکران در افغانستان چی میتونید به ما بگید؟ الان با توجه به اینکه طالبان اوضاع امور رو در دست گرفته، آیا دانشگاه ها فعالیت میکنن؟ آیا دانشجویان تشکل های خودشون رو دارن؟ میتونن دور هم جمع بشن یا نه؟ ششم سپتامبر تصاویری منتشر شد از دانشگاه ها، مخصوصا دانشگاه های خصوصی، دانشگاه دولتی هرات که دانشگاه کارش شروع کردن و با نصب یک پردهی در بین صنف ها فعلا درس ها ادامه پیدا کرده و دختر و پسر جدا هستند. این پرده کشی ها بنای خودش آغاز یک تفکیک جنسیتی هست و میتونه خودش زنگ خطری باشه، برای اینکه اگر طالبان در چند ماه اخیر بخواین قوانین خودشان تصویب کنن خب و اجرایی کنن، طبعا این پرده کشی ها تبدیل به دیوار کشی ها بین دو جنس در جامعه خواهد شد. از یک طرف ما میبینیم که فعالیت های دانشجویی بسیار محدود شده، خب چون در فضای عمومی دختران و پسران نمیتوانند با هم باشند، دسترسی به اینترنت هم کمی مشکلات در افغانستان هست، بعضی از مناطق دسترسیشون خیلی پایین تر شده، قیمت اینترنت بالا رفتن و خریدن سیم کارت، خریدن کردیت کارت ها بسیار به سختی میتونه در دسترس جوانان قرار بگیره. همین ها مشکلاتی است که فعلا جریان دانشجوی افغانستان با او سر کار داره. اما آنچه که ما از افغانستان میشنویم و با دوستان داخل افغانستان در تماس هستیم این است که فعلا توانستن زنان و مردان صفکشی های خودشان را داشته باشن. همین که ما میبینیم هر روز در یکی از ولایات با توجه به ترس و حراسی که طالبان با شلیک های هوایی با شلاق زدن و راه انداختن در جامعه، ما میبینیم گام هایی برای اعتراض برداشت نمیشه. این خودش نشان میده که خب فعالیت هایی در این گروهی در افغانستان وجود داره. بسیار خوب. در مورد فعالیت های زنان که بیش از شاید بقیه اقشار مردم در افغانستان زیر فشار هستند، البته این یک مسئله جهانیه، توی اکثر کشورهای جهان به خاطر سیستم پدرسالاری و مردسالاری همیشه به زنان به چشم پایین‌تری نگاه کرده میشه، ولی با این حرکت‌های اخیر زنان در افغانستان که شما هم اشاره کردید، همین دیروز در کابل زنان با پلاکارد اومده بودن بیرون که شبکه‌های اخبار بین المللی این اخبار رو نشون دادن، همون روز اول سقوط
آقای اشرف غنی در هرات زنان اومدن و اعتراض کردند. این موج جدید مقاومت رو شما چطوری میبینید؟ بهش خوشبین هستید که زنان بتونن تشکل‌های پایدار خودشونو داشته باشن و مستقل؟ خوشبختانه حرکت هایی که ما در این چند روز میبینیم و در طول این دو سه هفته شاهدش بودیم یکی از جریان های شفافی هست که من فکر میکنم در طول تاریخ افغانستان اتفاق افتاده. چهره های کاملا جوانی را ما میبینیم، چهره هایی که قبلا ما کمتر در تلویزیون ها میدیدیم، در رسانه ها میدیدیم، به عنوان نمایندگان زنان و یا سران قومی میدینیم. این چهره های کلیشه ای امروز در خیابان ها نیست، چهره های کاملا جوانی هستند و اکثرشان دانشجویان دختر هستند، اکثرشان کسانی هستند که واقعا دوست دارن از آزادی های خودشان برخوردار باشند و صدایشان شفافترین صدایی است که در طول جریان های سیاسی افغانستان شنیده شده. من خیلی خوشبین هستم به این موضوع و امیدوار هستم که این جریان ادامه پیدا کنه و خوشحال هستم از یک طرف که تا به حال این جریان ها مستقلانه پیش رفته و منصوب نشده به هیچ پروژه، به هیچ دولت و به هیچ گروهی، چرا که هر زمان که در افغانستان چهره های کلیشه‌ای روی کار آمدن برچسب ها هم زده شده به مراتب و همین کار را دشوارتر ساختن. از وضعیت کودکان تنها، کودکانی که پدر مادرشون رو یا در جنگ های طولانی 40 ساله یا حرکات تروریستی طالبان و یا به خاطر معتاد شدن به مواد مخدر و امثال هم سرپرستی ندارن، از این بچه ها چه اطلاعی دارید؟ چه کاری براشون میکنن؟ آیا سازمانهای خیریه‌ای هست؟ چون که من حدس نمیزنم که دولت طالبان امروز به فکر اون بچه ها باشه. متاسفانه امروز در فکر کودکان کار، کودکان خیابان و کودکان بی سرپرست، کودکان یتیم خانه ها هیچ کسی نیست. هیچ ارگان، نهاد و اینجوری در افغانستان تا جایی که من میدانم در این قسمت همکاری نکردند و یک سری نگرانی های جدی هم در پی دارد، چرا که ما در افغانستان قانونی نداریم که خب فرزند خواندگی نیست و همین کار خیلی دشوارتر میکنه. شاید اگر قانون فرزند خواندگی بود خیلی از کسانی که در پرورشگاه ها بودن به سرپرستی خانواده هایی که یا داخل افغانستان هستن یا بیرون از افغانستان هستن در می اومدن و بنایی می توانستن حداقل چند درصدشان سرنوشت های متفاوتی را در پیش بگیرن، ولی فعلا نه تنها اوضاع کودکانی که در یتیم خانه هست، کودکانی که بنایی بی سرپرست یا بد سرپرست هم هستند، کودکان تنهایی که کودکان کار یا خیابان گفته می شوند، اینها هم هیچ آینده مشخصی نداره. فعلا من هیچ نهادی را شخصا البته نمیشناسم که ببینم اینها هنوز هم کار یا فعالیتی دارند در رابطه با رسیدگی به وضعیت این کودکان. خب جای تأسف، من امیدوارم که شاید در آینده خیلی نزدیک با شما و بقیه فعالین حقوق بشر و دموکراسی در افغانستان صحبت میکنم، خبرهای بهتری رو بتونیم از افغانستان بشنویم. ولی یک سوال خیلی کلی رو میخوام از شما بپرسم، اگر میتونید خیلی خلاصه به من بگید که چرا بین این همه کشور در جهان این مسائل همه بر سر افغانستان باید بیاد؟ چرا باید روسیه اول حمله بکنه، اشغال نظامی بکنه و بعد آمریکا اشغال نظامی بکنه و بعد وقتی هم که قرار مصالحه‌ای با امپریالیسم بزرگ آمریکا انجام بشه چرا طالبان رو انتخاب میکنن؟ البته سوال من چند وجه داره، یک وجهی نیست، ولی سوال من اینه که چرا افغانستان؟
خب شاید یک دلیلش برمیگرده به موقعیت جغرافیایی که افغانستان داره و یکی دیگهش تاریخ کوتاه مدتی هست. مثلا عمر جدا شده افغانستان از ایران بزرگ بیشتر از 350 سال نمیشه و همین باعث شده که در افغانستان اقوامی که هستند هنوز نتونستن در طول این سالها به عنوان یک ملت باشند و به نوعی همیشه اقوام بودن. با توجه به اینکه خب یکی از اقوام افغانستان همیشه با حمایت کشورهای خارجی و با توجه به اون خشونت و تبخشی که به کار می بردن توانستن در طول تاریخ افغانستان حاکمیت داشته باشند و همین لابیگری های قوی که این قوم هم در بیرون از افغانستان داشتن بی تاثیر بر سیاست های داخل افغانستان نبوده. ما به طور مشخصا در همین دوره لابی هایی که این قوم داشتن، ما خلیلزاده داریم در آمریکا که چقدر نقش مخربی داشت و امروز نه تنها این مردم افغانستان مشخصا درک کرده که بنای دیگر کشورها هم به این پی بردن که لابی ها و سرویس اطلاعات دهی که در حلقه حکومت خود آمریکا بودن چقدر فاسد بود و چقدر بنای قومی نگاه میکردن به مسئله افغانستان. و همچنین در دوره های قبلی هم این موضوع بوده، اما من نمیخوایم فقط این محدود کنم به یک قومی در افغانستان، بلکه دست همسایه های افغانستان هم همیشه بنای دستان درازی بودند برای اینکه دخالت هایی داشته باشند از جمهوری اسلامی ایران که از رابطه چپ های ایران با دولت حاکمیت خلق دوران خودش خوشنود نبود و تمام فعالیت و تمام بنای انرژی خود را کار بست تا بتوان اسلام سیاسی را در افغانستان دامن بزنه، چه از راه شیعی چه از راه غیر شیعی. و همچنان پاکستان هم در همون زمان آمدند اسلام سیاسی را با کمک آمریکا بنای تخم گذاری کرد در افغانستان و همین ها سبب شد که ما امروز یک افغانستان ناامن نداشته باشیم، یک افغانستان که هر روز رو به افراطیت میره. البته این را این جو این بنای دخالت های همسایه های افغانستان هم بی پاسخ نخواهد ماند. اگر افغانستان لانه تروریست ها شوند، بیشک هم برای جمهوری اسلامی ایران بسیار گران تمام خواهد شد، هم برای پاکستان که امروز نخستین حمایت کننده طالبان است، هم برای روسیه. بله درست میگید. جمهوری اسلامی ایران که یکی از میشه گفت شرورترین رژیم هایی که الان در دوران معاصر در حال حکومت، هزاران هزار وطن پرست و مبارز ایرانی چپ و غیره یا اقلیت های مذهبی مثل بهاییان رو تا به حال کشته، گورهای دست جمعی درست کرده و یکی از مصیبت های بزرگ دورانی که متاسفانه اخیرا شروع کرده، وقتی میگم اخیرا منظورم این نیست که دیروز امروزه، از مدت ها قبل، ولی اخیرا روشن شده که با طالبان تازه سر کار اومده هم رابطه داره و اطلاعات نظامی و امنیتی زیادی بهشون میده و دارن از جمهوری اسلامی درس میگیرن. امیدوارم که مبارزین ایران بتونن از شر جمهوری اسلامی راحت بشن و با مردم آینده افغانستان روابط بهتری داشته باشن. یک سوال میخوام از شما بکنم، نمیدونم اینو به چه شکل میشه بررسی کرد، و اونم اینه که الان جبهه مقاومت در افغانستان در پنجشیر خیلی قوت پیدا کرده و به نظر میاد که یکی از نقاط امید کسانیه که مخالف طالبان هستند به عنوان یک دولت تروریست، چنانچه جمعیتی که در پنجشیر هستن بتونن قدرت رو بگیرن، آیا اونها دولتی که
با شرایط جمهوری اسلامی باشه نمیخوان سر کار بیارن. درسته که اونا میگن ما به زنان آزادی میدیم و معتقد هستیم به فدرالیسم و معتقد هستیم به جدایی دین از مذهب، نمیدونم تا چه اندازه وجود داره، ولی به هر حال رژیم جمهوری سر کار میارن، اینطور نیست؟ جبهه مقاومت منظورتان است دیگه، درسته؟ بله بله. جبهه مقاومت یک موضوعی را که ما باید باریکی هاش در نظر بگیریم اینه که ما جبهه مقاومت به جهادی که دیروز میشناختیم از طریق احمد شاه مسعود نباید گره بزنیم، و دلیلش هم برای من که هیچ گرایش جهادی ندارم میتونه همین باشه برای من و دوستانی که فکر میکنم مثل من فکر میکنن که احمد مسعود چهره جوانی هست، از نسل امروز هست، و امروز ما حتی میبینیم از رهبران سنتی تاجیک هم در کنار احمد مسعود قرار نگرفتن. کاکاهایشان که بناوی از سران احزاب گذشته به حساب می آمدن و قدرت و نفوذ فراوانی در بین تاجیک ها داشتن، امروز در کنار احمد مسعود نیستند، و این خود نشان می ده که این می تانه جبهه مقاومت چهره جدیدی باشه و ما نباید اون مدام با چهره که قبلا مثلا احمد شاه مسعود داشته، شورای نظام و جمعیت اسلامی داشتن و مقایسه کنیم. و من امیدوار هستم که واقعا این تفکیک هم برای خود جبهه مقاومت روشن باشه، چرا که امروز نسل جوانی به حمایت برخواستند و طبعا توقعات دیگری هم دارند. اما اگر قرار باشه که خب جبهه مقاومت هم دوباره بعد از اینکه موفق شدن دره پنجشیر از تصرف طالبان بنای خالی کنند و بتانند حتی سایر ولایت ها هم در دست بگیرند، اگر دوباره رهبران سنتی و رهبران قومی تاجیک که در تا که تا امروز هیچ واکنش خاصی به حمایت از مردم نداشتن، اونها دوباره بیاین در دست قرار بگیرن، طبعا ناامیدی را به راه خواهد داشت. ولی فعلا من فکر میکنم که خب باید منتظر باشیم که ببینیم جبهه مقاومت چه چهره هایی را برای دولت احتمالی که قرار هست اعلان کابینه احتمالی که قرار است برای دولت انتقالی یا حکومت انتقالی اعلان کنه را ببینیم چه کسانی هستند. بعد من فکر میکنم میشه واضحتر راجع به این موضوع صحبت کرد، ولی فعلا خوشبینی هست فقط که چهره مقاومت پنجشیر تبدیل به چهره جهاد گذشته نشود، بلکه چهره جوانتر و بهتر و یک افغانستان سکولار ما بتانیم در پرتویش مشاهده کنیم. خب این خیلی خوبه که شما این خوشبینی رو دارید، ما هم امیدواریم که به همین شکل پیش بره. گرایشات سوسیالیستی در افغانستان به چه شکلی است؟ البته من از گرایش سوسیالیستی منظورم حکومت هایی که قبلا دست نشانده شوروی بودند نیست، بلکه ایده های سوسیالیستی جدید که مستقل از چین و شوروی باشند و بیشتر بر اساس منافع مردم و کارگران افغانستان باشه، اونا در چه حدی هستن؟ آیا تمایلاتی هست بین جوانان افغانی؟ گرایش های چپ در افغانستان فکر میکنم یکی از قوی ترین جریان هایی است که فعلا در افغانستان حضور داره، و البته این چپ به معنای همه چپ کلاسیک نیست که برمیگرده به جریان هایی که بنای منصوب به چین و شوروی قدیم هست، بلکه جریان های جدیدی که خود جوانان گرایش پیدا کردن، مخصوصا در این 20 سال که ما در خود بنای در خود افغانستان با حضور دولت غنی و کرزی دیدیم که تفکیک طبقات در افغانستان بسیار زیاد شد. یک موضوع دیگه هم هست که نباید فراموش کنیم، این است که
در دوره که خب با تمام نقد هایی که با او دوره وارد هست، ولی نباید فراموش کنیم که در دوره که دوره حاکمیت خلق بود و بنای با حمایت شوروی در افغانستان روی کار آمده بود، مردم کارگر توانمندی اقتصادی بیشتری داشتند با وجودی که جهان در جنگ سرد به سر می برد، ولی مردم در کارخانه ها مشغول کار بودند. مثلا ما کارخانه هایی داشتیم که 200 نفر 300 نفر در اون کار میکردن و این فقط در خود مرکز نبود، در ولایت ها بود، در مزار بود، در هرات بود، در شهرهای مختلف افغانستان بود. ولی در این 20 سال ما فقط طبقه کارمندی را دیدیم و این طبقه کارمندی معطوف میشد به کارمندایی که کارمندای مؤسسات بودن، چهرهای جوانتری بودن که با تکنولوژی آشنایی داشتن و یا کسانی هم در دولت معمولا جای می گرفتن که مربوط به قوم خاصی می شدن. در اکثر گزینش های حکومتی، مخصوصا در حکومت غنی، این موضوع رو ما می تونیم کاملا به صورت واضح ببینیم. به همین خاطر معاش ها یا پولی هم که می آمد بیشتر در رابطه با خدمات بود، نه در رابطه با تولیدی که در افغانستان صورت می گرفت. به همین خاطر همین طبقاتی که در افغانستان وجود به وجود آمد، هرچند نه به صورت واضح و فراگیر، ولی خب ما می دیدیم که یک خانه در افغانستان مثلا در یک کوچه به صورت ویلایی و بسیار کلان و مفشن هست و یک خانه در کنار همون بسیار غریبانه، کارگری و ساده هست. در هرچند مثلا در شهر کابل اگر به عنوان پایتخت بگیریم، ما بالا شهر و پایین شهر نداریم، اما ما در یک کوچه فقیر و ثروتمند به وضوح می دیدیم و حتی از کنار خانه‌ای که می گذاشتیم یا کوچه‌ای که می گذاشتیم متوجه می شدیم که خب ساکنان این کوچه یا آدم های پولدار است یا آدم های فقیر است. به همین خاطر این تفکیک طبقه باعث شد که نیروهای چپ هم به وجود بیاید. این انزجاری که از فسادی که در حکومت وجود داشت خودش توانست که به گرایش جوانان به چپ خیلی زیاد کمک کنه و ما امروز جریان هایی را که میبینیم در خیابان ها هست، بخشش برمیگرده به همین نیروی جوان چپ. بله، در دوره‌ای که حکومت کرزایی و اشرف غنی بود، ظاهرا با اون دموکراسی نیمه بندی که وجود داشت، یک مقدار نیروهای مختلف تونستن خودشون رو سازمان بدن، ولی در چارچوب فعالیت چپ معمولا داشتن تشکل، حزب، سازمان، اتحادیه، سندیکا موضوع خیلی مهمیه. آیا چپ هایی که در افغانستان الان فعالیت میکنن تونستن از نظر تشکل یابی و داشتن حزب و به هر اسمی که میخواییم ازشون نام ببریم، اصلا دولت بهشون اجازه میده یا اگر دولت اجازه نمیده اینها میرن به طرف داشتن سازمان؟ چون که خب فعالیت های فردی تا یه اندازه خوبه، ولی فعالیت تا جمعی نباشه و دست جمعی نباشه نمیتونه این حکومت ستمگر رو که در حقیقت همون برنامه های سرمایه‌داری رو به شکل اسلامیش که خیلی وحشتناکتر میشه میخواد اجرا بکنه، اگر تشکل وجود نداشته باشه، مثلا برای نمونه میگم دست به اعتصاب بزنن یا اینکه دست به اعتراض بزنن. آیا از این نوع تشکل ها هست؟ آیا سطح جنبش به اون اندازه رسیده که الان بتونن به این شکل برخورد بکنن یا نه؟ راستش در رابطه با احزاب، البته به بخش اول سوالتان اگر برگردیم، در افغانستان حزب چپی که بنای متشکل با همان ارزش و اهداف چپی باشه را رجستر شده نداریم، هرچند در بیرون از افغانستان هستند احزابی که احزاب چپ افغانستانی هستند و بنای فعالیت های هم دارند. و در قسمت تشکل بسیار جوان هستند، به صورت تشکل های کوچک و محدود هستند، اما
چون در افغانستان ما میبینیم که اگر اعتراضاتی هم باشه بیشتر در سطح دانشجویی خواهد بود و نشریه ها، اما چون ما خب به نوعی کارخانه ها را نداریم که ما مثلا یا اتحادیه های صنفی را نداریم که بتوانیم از طریق اون یک معیاری را داشته باشیم که اگر قرار باشه اعتصابی صورت بگیره، اگر قرار است اعتراضی صورت بگیره و از آدرس جریان چپ باشه، آیا واقعا این هست یا نه. ما در افغانستان در طول 20 سال گذشته میگم بیشتر با مؤسسات طرف بودیم، اکثر مؤسسات هم وقتی که خارجی ها رفتن مؤسسات هم جمع شد، اکثرا هم یا در افغانستان مخفی هستند کارمندای محلیشان و یا بیرون کشیده شدن، به همین خاطر ما یک پراکندگی را هم در این قسمت میبینیم. اما خب نیروی جوان یا گرایش های چپ در افغانستان بسیار جوانتر از آن است که ما توقعی یک تشکل کاملا منسجم داشته باشیم. خب این خیلی خوبه، همینقدر که افغان ها، رفقای افغان ما از وضعیت امروزشون اطلاع دارن، خب میتونه پایه خوبی باشه برای ساختن تشکلات در آینده. از اونجایی که یواش یواش به پایان برنامه میرسیم، البته چند دقیقه بیشتر وقت دارید که بتونید صحبت کنید، در مورد زنان، فعالیت های زنان و به خصوص نشریاتی، اگر احتمالاً حالا یا از طریق اینترنت، شبکه های اجتماعی و یا به طریق چاپی و کاغذی، چقدر منسجم هست، چقدر وجود داره و چقدر زنان، به خصوص زنان، نسل جوان زنان افغانی توی این مسائل علاقه دارن که کمک بکنن و همین حالا ما در افغانستان نشریه نیمدوخ داریم که یک نشریه کاملا زنان است و خوشبختانه فعلا هم در حال فعالیت هست، همچنان نشریه های دیگری هم هستند، شبکه هایی هستند در فضای مجازی که من لازم نمی بینم نامشان رو بگم به دلیل امنیت دوستان در افغانستان، ولی بله هستند تشکل های زنانه ای که منسجم تر از مردان عمل می کنند و به نوعی از خود افغانستان هستند که با توجه به شرایط تصمیم گیری می کنند و ما اگر در این گروه ها حضور داریم فقط با عنوان حمایت کنندگان معنوی آنها هستیم، ولی تصمیم گیرنده این که در چه روزی و در کجا قرار هستند تجمعی داشته باشند و یا حرکتی داشته باشند با توجه به شرایط خود افغانستان، این زنان هستند که تصمیم میگیرند و من خیلی خوشحال هستم که میبینم چنین حرکت قوی که ضد طالب هست را خود زنان شروع کردند. در مورد تشکلات زنان ایران، شما به عنوان یک زن افغان چقدر اطلاع دارید؟ چون که تشکلات زنان به خصوص در مبارزه بر علیه جمهوری اسلامی مدت خیلی زیادیه که پا گرفته، پیشرفت کرده، زنان مبارز ایرانی زندانی و اعدام شدن حتی و هنوز دست بر نداشتن و ادامه میدن و مردان ایرانی افتخار میکنن که جامعه ایران تونسته زنای مبارز، سوسیالیست و پیشرویی رو به وجود بیاره. زنان افغانستان آیا با این سازمانهای زنان ایرانی در تماس هستن برای دادن و گرفتن تجربه مبارزاتی؟ خوشبختانه دوستان ایرانی، فمینیستان زن ایرانی در کنار زنان افغانستان هستند و برخلاف مردان که پشت دوستان افغانستانی را زودتر خالی کردند، زنان ایستادند و رفقای ایرانی را ما امروز می‌بینیم که هم در بیرون از ایران و هم در داخل ایران تلاش خودشان را می‌کنند که به نوعی بتوانند هم آن رابطه دوستانه را در داخل افغانستان و اون ارتباط داشته باشند و هم که در بیرون لابیگری های خودشان را شروع کردند برای اینکه صدای زنان افغانستان باشند. خوشبختانه ما همیشه این همیاری را داشتیم از طرف
زنان ایرانی با گرایش های مختلف، چون چه کسانی که بنای فعالین LGBT هستند، چه کسانی که رفقای چپ ما هستند و دوستانی که حتی در خود ایران هستند با گرایش های چپ و یا با گرایش های سکولار، ما میبینیم که امروز با گذاشتن اتاق ها در کلاب هاوس ها، با نوشتن، با مصاحبه ها و پرنس کانفرنس های خبری که در کشورهای مختلف برگزار میکنن، حمایت از زنان افغانستان دارن و من خیلی خوشحال هستم به این آگاهی که امروز در بنابراین در کشورهای و در همسایگی افغانستان با وجود خصومت ها این خواهرخواندگی ها نزدیکتر شدن. بله، خب اون چه که مسلمه اینه که ایرانی ها و افغان ها همسرنوشت هستن. بله، هر اتفاقی که در ایران میفته مسلما تاثیراتش در افغانستان دیده میشه و بالعکس، هر اتفاقی که در افغانستان میفته روی ایران تاثیر زیادی خواهد داشت و همکاری، همرزمی و مبارزه مشترک و ارتباط بین این دو ملت بزرگ یکی از مسائل کلیدی مبارزه است. از اونجایی که همونطور که قبلا گفتم چند دقیقه بیشتر به پایان وقت ما نمونده، اگر شما پیامی برای زنان مبارز افغانستان یا در رابطه با همکاری با زنان ایران دارید، به هر حال میکروفون در اختیار شماست، بفرمایید. ممنون از شما. از دوستان داخل افغانستان به خاطر مقاومت و پایداریشان سپاسگزاری میکنم و امیدوار هستم گامهایشان همچنان استوار باشند و بدانند که تنها نیستند. امروز زنان افغانستان، زنان ایران هر جایی که هستند از آنها حمایت میکنند و از دوستان و رفقای ایرانی هم خواهشم این است که در کنار زنان افغانستان باشن، همچنان که شما اشاره کردین هر اتفاقی که در این دو کشور بیفته بی تاثیر نیست. ما 40 سال پیش رنگ پوشش سیاه سیاسی را دیدیم بر سر زنان ایران و امروز بعد از 40 سال میبینیم روی زنان افغانستان و متاسفانه این خودش گواهی این است که اسلام سیاسی در این دو کشور سایه افکنده و فقط با حمایت و بنابراین پیوندی که زنان ایران و افغانستان دارند میتونند قدم های استواری را برای مبارزه بردارند. سور اسرافیل، از شرکتتون در این برنامه خیلی ممنونم و امیدوارم که باز هم بتونیم در برنامه آینده از شما اطلاعاتتون و دوربینی که دارید در مورد وقایع افغانستان با ما صحبت بکنید. ممنون از شما و بینندگان عزیز شما. تا برنامه بعدی، بدرود. خدا نگهدار. خب خیلی ممنونم سور. خواهش میکنم. من فقط دارم سعی میکنم.